سلام علیکم، چطوری؟ چه خبرها؟ صبحتون بخیر. امیدوارم حالتون خوب باشه. اومدم ویدیو براتون ضبط کنم. آقا من خیلی با خودم کلنجار رفتم در مورد ضبط این ویدیو. حالا قراره چی باشه؟ من قراره داستان این که از خودمون چطوری کلاهبرداری شده براتون تعریف کنم. حالا چرا با خودم کلنجار رفتم؟ راستش برام راحت نبود اصلا. همین که بخوام واقعیت رو بگم، گفتم الان حالا بیام تعریف کنم یا الان قضاوت های مختلف میشه، چون معمولا آدما راجع به کلاهبرداری هایی که ازشون شده تعریف نمی کنم، به خاطری که همه مستقیم میگن که ای بابا چطور شما نفهمیدید، چطور همچین اشتباهی کردین و اینا. دوم این که وقتی تعریف میکنم یاد اون موقع میافتم، نه صرفا به خاطر اون مقدار پولی که از دست دادیم، بیشتر به خاطر اینکه اون چند ساعت خیلی بهمون سخت گذشت. زیاد برام واقعیت راحت نبود بیام بگم، ولی خب گفتم اشکال نداره، دلو بزدم به دریا. گفتم امروز بیام براتون تعریف کنم، همین که یکم شاید بتونم با این قضیه کنار بیام، با اینکه الان نزدیک 2 سال ازش داره میگذره ها. مثلا یکم شجاعت به خرج بدم، همین که واقعا بیام تعریف کنم. شاید بقیه هم اومدن تعریف کردن، تجربه شد برای دیگران، کمتر از این اتفاقا بیفته، چون من کلا زیاد راجع به کلاهبرداری حرف میزنم اگه دیده باشید ویدیوهامو. پس سعی میکنم ویدیو رو طولانی نکنم، ولی براتون تعریف کنم که دقیقاً چه اتفاقی افتاد و چه جوری گذشت. پس با من همراه باش، بشین تا آخر ویدیو رو ببین. اگه تا الان منو سابسکرایب نکردی سابسکرایب کن، بزن بریم. حدود 2 سال پیش من سر کار بودم، بعد سر کلاس بودم، یهو دیدم تلفنم هی داره زنگ میخوره پشت هم. بعد دیگه نگران شدم، انقدر آرمین زنگ میزد. بعد وقتی تلفن رو جواب دادم، با ترکی با من حرف زد که فروزان سریع بیا خونه. یعنی نه اصلا من میدونستم چه اتفاقی، نه چه اتفاقی افتاده، اصلا چرا به من زنگ زد، اصلا عجیب غریبه. فقط نگران نباش سریع بیا خونه. و من بیشتر از همه از این تعجب کردم که چرا آرمین داره با من ترکی حرف میزنه. خلاصه من سریع مرخصی گرفتم و یعنی تا اون نیم ساعت 40 دقیقه‌ای که میخواستم برسم خونه، دلم مثل سیر و سرکه میجوشید که آقا چه اتفاقی افتاده. 1000 تا فکر تو سر من رد شد که چه اتفاقی میتونه افتاده باشه. یعنی همون اول شما میتونید تصور کنید چه استرسی به من وارد شده بود. بعد که رسیدم خونه دیدم که تمام خونه به هم ریخته است، تمام زندگی وسط خونه است و اینا، و آرمینم داره با یه نفر تلفنی صحبت میکنه و اینا. و همچنان آرمین نمیتونست اصلا با من حرف بزنه، یعنی نمیتونست اصلا با من توضیح بده. چرا؟ چون اون آدم پشت تلفن دائم داشت ترکی سوال میپرسید و حرف میزد و اینا. حالا داستان از چه قرار بود که یک نفر به ما گفت که مثلا حالا همون پلیس باشه، گفتش که دقیقاً 2 روز یا 3 روز قبلش اخبار اعلام کرده بود که توی استانبول یه انفجار اتفاق افتاده، بمبگذاری شده و اینا از طرف خارجی‌ها. بعد به ما گفتش که با اطلاعات شما بررسی که کردیم، اون بمبگذاری که اتفاق افتاده با اطلاعات شما بوده. بعد کیملیک ما رو، عکس کیملیک ما رو برای ما فرستاد، هم مال من هم مال آرمین، با اطلاعات ما، با عکس ما، همه چی. اونو که فرستاد هیچی، بعضی یه چند تا کیملیک دیگه هم فرستاد که با اطلاعات ما بود، ولی با عکسای شخصای متفاوت. خب بعد حالا تو همین فاصله که اون آدم داشت اینا رو توضیح میداد، تمام جیک و پوک که ما میدونست، این که ما یه هفته پیش نبودیم، گرجستان بودیم، ما ننه باباهامون کیان، چند سال اینجاییم، کی ایران سفر کردیم، گوشیم رو چند سال پیش دزدیدن. اصلا طرف یه اطلاعاتی داشت که مثلا فقط میگفت یه آدم، یه مثلا یه شخص اطلاعاتی شاید بتونه انقدر جیک و پوک زندگی تو با خبر باشه و اینا. به محض اینکه اون آدم اومد این حرف رو زد که همچین اتفاقی افتاده، گفت با اسم شما حساب باز شده، با اسم شما چند تا سیم کارت تو فلان شرکت باز شده، یه جوری مثل حالت پنیک ما شدیم. خب یه استرس خیلی زیادی به ما وارد شده. الان من خیلی هم ساده برای شما
تعریفش میکنم، ولی باید اونجا بودید و یعنی خب نه خدا نکنه که واسه کسی اتفاق بیفته، میدونید که چقدر اون فشار رو آدم زیاده. چرا؟ چون شما زمانی که مهاجرت میکنین ناخودآگاه ترس بیشتره دیگه. خب تو کشور خودت نیستی، قوانین رو راحت نمیدونی اصلا چی به چیه، شرایط نمیدونی، زبان ترکی اونقدر خوب نمیدونی. تازه ما جزو آدمایی هستیم که زبان ترکیمون مثلا هر کی ما رو میبینه میگه شما خیلی خوب ترکی حرف میزنید تو ایران، ولی ما اصلا خودمون اینجوری فکر نمی‌کنیم. یعنی زبان ترکی ما واسه اینکه شما توی همچین موقعیتی قرار بگیری اصلا خوب نیست و این همین میشه نقطه ضعف که من همیشه راجبش صحبت میکنم. خب ما هم ترکی بلد نبودیم اون حدی که اون آقا داشت با ما صحبت میکرد، همین که ما دیگه وارد ترس شده بودیم. یعنی شما زمانی که ترس به شما غلبه میکنه و پنیک میشید دیگه ذهن درست کار نمیکنه. خب حالا حرف این آدم چی بود؟ میگفتش که شما زمانی که نبودید، سفر بودید، گرجستان بودید، همه اینا رو میدونست که ما چند روز گرجستان بودیم، چی همه چی رو میدونست. خب انگار علنی داشت پاسپورت ما رو نگاه میکرد، اینا رو به ما توضیح میداد. خب نبودی ممکنه یه عده از همون کسایی که به اسم شما بمبگذاری کردن اومده بودن تو خونه شما و چیزی کار گذاشته باشن، مثلا چه میدونم دلار گذاشته باشن، مثلا سلاح گذاشته باشن، تیر تفنگ گذاشته باشن، اینجور چیزا. حالا ما استرس شده بودیم که واقعا نکنه اون هفته‌ای که نبودیم اومده بودن همچی کاری کرده باشن. خب بعد ما چون تو ساختمونمون معمولا فقط ما همسایه هامون نیستن، یعنی یکیش که آلمان زندگی میکنه مثلا در سال چند ماه است، یکیش هم که چیز ویلا داره اونم در سال چند ماه است، یه طبقه اونم دانشجو ان، زیاد نیست، یعنی بیشترین کسی که توی ساختمونه ماییم. خب بعد ما هرچی دو تا چهار تا میکردیم با حرفای اون آدم و چون حرف نبودن ما رو انداخته بود وسط، ما امکان میدادیم که یه اتفاق افتاده باشه، چون دقیقاً این اتفاق افتاده بود. یعنی هم بمبگذاری شده بود، هم ما نبودیم، همین که ما خارجی بودیم اینجا و ممکن بود این اتفاق بیفته و ما نه دوربین داشتیم نه چیزی که مثلا بخواد ثابت کنه نباشه. ولی ما انقدر، یعنی حرفم اینه، انقدر ما پانیک شده بودیم که اصلا ذهن ما به این چیزا نمیرفت اصلا. خب فقط توی حالت دفاعی بودیم و اینا. بعد حالا این فکر کنید شما از ساعت 11 صبح شروع شد، بعد به بعضی که من اومدم تو خونه شروع کرد با من صحبت کردم، تلفن من زنگ زدن. خب بعد اینا همینجور که با ما حرف می زدن، ما بعد به خودمون اومدیم که من و آرمین یه جوری از هم جدا کردم. خب یعنی یکی با من حرف می زد، یکی با آرمین حرف می زد. بعد حالا نمیخوام اصلا جزئیاتو بگم که تو این تایمی که اینا داشتن با ما حرف می زدن چه جوری اینا ذهن ما رو کامل گرفته بودن تو دستشو. خب من الان اینا رو دارم راحت میگم و اینا ها. خب یعنی چون جزئیاتش زیاد به کارتون نمیاد تعریف نمیکنم، مثلا خیلی داستانای زیادی داره و اینا، ولی جزئیات به این شکل بود که دائم داشت به ما اینو میگفت که ما همه چیز شما رو میدونیم و این برای شما خطرناک، هر اتفاقی ممکنه برای شما بیفته. خب ببینید تا حساب بانکی ما، تا چه مقدار پول تو بانک ما هست، اصلا همه چی ما رو میدونید. خب بعد حالا این روشش چی بود؟ اینا که همینجور که داشت با ما این صحبت ها رو میکرد که این اتفاق اینجوریه، این ممکنه بیفته، ما الان تا یه ساعت دیگه میایم اونجا که حضوری ببینیم همه چی و فلان و اینا، داشت میگفتش که دارایی که شما دارید، مثلا چه من طلا داشتم، خب این باید ثابت بشه که این مال شماست، مثلا مال اونی نبوده که اومده تو خونه شما گذاشته باشه و اینا. بعد خب ما خودمون می‌دونستیم چی داریم دیگه، چقدر پول داریم، چقدر طلا داریم و فلان اینا. بعد ما همه طلا و پولامون همه رو جمع کردیم گذاشتیم یه جایی، خب تو خونمون بودا. بعد حالا این چند ساعت که گذشت، بعد میدونی چطوری بود؟ انگار که اینا دم در خونه ما بودن. مثلا آرمین میرفت دم در کوچه که یه چیزی مثلا ببینه چه خبره فلان اینا، یهو یارو میذاش داد و هوار که چرا رفتی دم در، یعنی انگار کامل دم در خونه ما بودن این آدمایی که یعنی اکیپ بودن داشتن با ما صحبت می‌کردن. بعد در حدی که مثلا یه چیزی میخوردیم اینا،
تکون نخورید انگار میدونید این آدم بلد بود کارشو دیگه. خب رو مغز ما سوار شده بود، یعنی یه حسی من داشتم که این الان یارو داره کامل منو نگاه میکنه. خب بعد اینا چیکار کردن؟ اومدن آرمینو از خونه کشیدن بیرون به این بهانه که آرمین بیا پلیس، یعنی بیا چیز پلیس، همین اداره پلیس، از آدمایی که اومدن چیز کردن شکایت کن، از آدمایی که اومدن از اسم تو استفاده کردن بیا شکایت کن که حالا این موضوع رفع بشه، یعنی حالت دفاعی از خود داشته باشه. آرمین از خونه رفت بیرون. آرمین از خونه که رفت بیرون، بعد منم هیچ ارتباطی با آرمین نداشتم، چون آدم داشت با تلفن با من صحبت میکرد. فقط آرمین گفت من دارم میرم اداره پلیس. وقتی آرمین من گفت من دارم میرم اداره پلیس، این وسط هم در نظر بگیرید من آرمین هیچ گفتگویی با هم نداشتیم، یعنی من نمیدونستم اونا دارن به آرمین چی میگن، نه آرمین میدونست اونا دارن به من چی میگن. خب یعنی ببینید واقعا مثل فیلم ترسناک بود، انگار از ما رو گروگان گرفته بودن. خب الان مثلا هنوز بهش فکر میکنم، مثلا یه جوری میشم که چقدر سخت گذشت به ما اون تایم. بعد اینطوری شدش که آرمین که رفت، منم گفتم اوکی آرمین رفته دیگه. بعد نگو آرمین که رفته، بعد انگار که یکی داشته آرمین رو تعقیب میکرده. خب یعنی داشته همونجور که آرمین سوال آرمین تعقیب میکرده، یه نفرم دم در خونه ما بوده. خب بعد اون تایم، بعد آرمین که پول و طلا رو اینا رو همه رو جمع کرده بود گذاشته بود، به من نگفته بود که کجا گذاشته. طرف به من گفتش که تو این آرمین این پول و اینا رو که گذاشته، من حتی نمیدونستم ولی اون آدم میدونست که آرمین این کارا رو کرده. خب یه نفر میاد از تو میگیره بیاره اداره پلیس، آرمین هم اینجا پیش ماه، ولی آرمین نمیتونست با من حرف بزنه. ببینید به این نقطه که رسید، الان چند ساعت از این قضیه گذشته بودم، مثلا فکر کن اینا ساعت 10:30-11 به ما زنگ زده بودن، مثلا فکر کن الان ساعت 5 عصر بود، 4 عصر مثلا حدودی، اما خیلی طولانی گذشت. یعنی اون چند ساعت برای من اندازه بگم 3 سال گذشت، انقدر سخت گذشت. بعد اون لحظه که چیز شد، یارو اومد در خونه ما به عنوان پلیس. خب و منم خونه تنها بودم. خب از اون ور اونا به آرمین گفتن که یارو رفته توی خونه، یارو تو خونه ما نیومده بود. خب ولی در خونه ما اومده بود، یارو رفته توی خونه و توی خونه شما یه چیزی پیدا کرده. خب ببینید اون لحظه ما دیگه فهمیده بودیم که این مثلا یه دزدیه. خب ولی دیگه اونا چون فهمیده بودن ما فهمیدیم، دیگه اونا رفته بودن تو فاز اینکه دیگه داشتن ما رو تهدید میکردن که آره شما اگه که این پول و طلاها رو ندید اینا شما رو ول نمیکنن دیگه، اینطوریه و اینا. دیگه آرمین میدونست که الان فروزانه و یه عالمه پول و طلا و اون طرف، و منم میدونستم که الان آرمین دیگه خارج از خونه است و هر اتفاقی ممکنه بیفته. ببینید تو اون لحظه شما هر چیزی میاد تو ذهنتون، یعنی میگه طرف بیاد گروگانت بگیره، شلیک بهت بکنه، اگه طرف چه هم یه چاقو بکنه تو دلت، تو کاری نمیتونی بکنی، هیچ کس نمیتونه هیچ کاری بکنه. خب دیگه این ما به این نتیجه رسیده بودیم. حالا آرمین از اون ور سعی کرد یه جوری با تلفن به من پیام بده که فروزان پول و طلاها رو نده. خب اون چون فهمیده بود که اتفاق یعنی مثلا داره این اتفاق میفته و اینا، ولی من چون یارو اومده بود در خونه و من دیگه خیلی ترسیده بودم، یعنی وقتی آرمین گفته بود من داده بودم، یعنی همه طلاها و پولا رو همه رو داده بودم بهشون، چون خیلی ترسیده بودم هر اتفاقی ممکن بود بیفته. آرمین پیشم نبود دیگه، اصلا توی وضعیت اصلا خوبی نبودم دیگه. هرچی طلا، حلقه های عروسیمون، جواهراتم، هر چی پول داشتیم، هر چی که داشتیم همه توی یه دونه کوله دادم به طرف. الان میدونم همه میخوام بگن آخه تو چطوری این پولو دادی، چرا دادی، درو باز نمی کردی، نمیدونم هر چیزی واقعا ممکنه هر کسی به ذهنش برسه، چرا همون موقع تلفن رو قطع نکردی، چرا همون موقع به پلیس زنگ نزدی. همه اینا رو مثلا خب وقتی میشنویم، یعنی الان شما ممکنه همه اینا رو بگید، خب ببینید یه حدش درسته، مثلا آره ما مثلا نباید اصلا از اول ذهنمون رو به اون آدم میدادیم که اون دستش بگیره، ولی شد دیگه، یعنی میدونی
اتفاق افتاد، یعنی فقط واسه ما نیست، فقط واسه ما نبود. بعد من قشنگ یادم زمانی که بعد این تا کی طول کشید، تا 9 شب طول کشید. ببینید از ساعت 10 صبح تا 9 شب ما تو چه فشاری بودیم، علنی انگاری قشنگ ما رو گروگان گرفته بودن. بعد که گذشت چیز شد دیگه، بعد ما به پلیس زنگ زدیم، پلیس اومد و اینا. اول که اصلا انقدر حالم بد بود که اصلا فقط گریه میکردم و اینا، انقدر فشار اومده بود بهم تو اون چند ساعت، انقدر اون آدم تهدید کرده بود و تحت فشار گذاشته بود ما رو. بعد مثلا همین که من پول و طلا ها رو به دست خودم داده بودم، از خیلی ناراحت بودم. میگفتم مثلا میتونستم مقاومت کنم، میتونستم ندم، همین که خب ترسیده بودم، یعنی اگه نمیدادم شاید مثلا هر چیزی میشد و اینا. بعد از طرفی استرس آرمین رو داشتم که آرمین نبود، میگفتم اگه خدایی نکرده یهو من مثلا ندم، بعد پولو ندم، بعد آرمین رو یهو بردارن بندازن تو ماشین، یه اتفاقی بیفته. اینجا ما غریبیم، کشور غریب، دستمون به جایی بند، چیکار میتونی بکنی؟ یا اصلا اگه حتی کاری هم بکنیم بتونیم بکنیم، بعدن که اون اتفاق خدای نکرده بیفته، چه ارزشی داره که حالا مثلا پول و طلا رو ندم؟ مثلا خیلی خیلی لحظه سختی بود. امیدوارم که واسه کسی پیش نیاد واقعا. بعدن که رسید داستان به پلیس اومد، اولا که ما فهمیدیم یه اتفاق جدیده و نه تنها برای خارجی‌ها، واسه خود ترک‌ها هم. مثلا پلیس میگفت یکی بوده بچه‌شو از مدرسه برده بودن، بنده خدا حدوداً میگفت حدود 800,000 لیر پول داده بوده بهشون اینا. میگفت خیلی، میگفت توی این اواخر شما مثلا 6مین نفری هستین که توی این محل اومده و این اتفاق براش افتاده. بعدن که رسید به همسایه ها خیلی جالب بود، وقتی که میگم مثلا این اتفاق مال یه روز نبود، یعنی طرف مثل یه پروژه به شما نگاه میکنه. خب همسایه هامون اومدن گفتن که شما که نبودید چند نفر، 2 نفر میگفتن اومدن تو طبقه های ما از شما راجب ما پرسیدن، گفتن پلیسن، ولی ما فکر نمی‌کردیم پلیس باشن و اینا. اونم حد زده بودن پلیسن، اومدن پرسیدن که آره اینا کیان، چطوری ان و اینا هم گفته بودن که اینا مثلا یه زوجن. بعد فکر گفته حتی پرسیدن اینا سوری ان، ببین پلیس میدونه که شما داره میاد اینجا، داره دم در خونه کی میاد، ایرانی میاد، سوریه‌ای میاد. گفته بودن نه اینا سوریه‌ای نیستن، ایرانی ان. به خاطر اینکه اون زمانی که طرفدارای با ما حرف میزد، جیکوپو که همسایه هامون هم میدونست، مثلا میگفت روبروی شما فلان ساختمون فلان خانم فلان شخص ساکنه، انقدر همه چی رو میدونست و میگم انگاری که مثلا با ما زندگی میکردن، اینجوری بگم. بعد دقیقاً تایمی رفته بودن پرسیده بودن که ما نبودیم خونه. خب یعنی تمام آمار ما رو از طبقات خودمون، از همسایه های روبرویمون رفته بودن گرفته بودن که اینا کیان فلان اینا. خلاصه که خیلی پول زیاد و طلای زیادی از دست دادیم. درسته که مثلا یه کلاهبرداری بود، ولی ما تا مدت‌ها آثارش رومون مونده بود واقعا. مثلا تو خونه موندن برامون یکم سخت شده بود، چون میگم خیلی فشار زیادی تحمل کرده بودیم، خیلی ترسیده بودیم و اینا. بعد حالا جالب اینه که مثلا تا یه مدت میرفتیم اداره پلیس و اینا، حالا که اونا که پیدا نمی‌کردن. اتفاقا اون طرفو هم توی اومدن دوربینو چک کردن، چون که مثلا طرفو که دیده بودم تو دوربینم افتاده بود مثلا لباسش فلان اینا، ولی نتونستن پیداش کنن و اینا. یعنی ما میدونستیم، یعنی ما امیدی نداشتیم که پول و اینا پیدا بشه و اینا، ولی گفتیم دیگه این شکایت رو بکنیم که خدای نکرده مثلا از این پول طلا به اسم ما استفاده نشه. چه میدونم آدم هزار تا فکر میکنه. بعد از اون که چند بار میرفتیم اداره پلیس و اینا، بازم دوباره به ما زنگ میزدن، با تمام پررویی همونا زنگ میزدن که ما دیگه جواب نمیدادیم و اینا. که بعداً SMS اومد برای مردم از طرف دولت و اینا که حواستون باشه که مثلا این اتفاقا داره میفته، زیاد شده، که ما جزء قربانیای اول اون داستان بودیم. حتی بعد از اون ما اطلاع رسانی کردیم تو همه گروه‌های ایرانیان، گذاشتیم که برای ما یه اتفاق افتاده، خیلی حواستون باشه و اینا، که برای شماها نیفته. که بعد از اینکه ما گفتیم، دقیقاً توی مثلا به اختلاف چند روز بعدش یک عالمه، نه فقط ایرانی‌ها، خارجی‌ها، همه مثلا روس،
چه میدونم سوریه یا اینا اطلاع رسانی کردن که تمام متاسفانه نمیدونم چه اتفاقی افتاده که تمام اطلاعاتشون توی اینترنت هست، مثل اطلاعات شخصی، اسم و فامیل و پدر و مادر و اینا که به اونام مثلا برای اونام زنگ زده بودن، بعضی حالا تونسته بودن در برن، بعضی نتونسته بودن مثل ما در برن و اتفاق افتاد که اون تایم که دیگه مثلا این قضیه مود شده بود و که دیگه این اتفاق افتاده بود، بعدش که دیگه اطلاع رسانی شد که دیگه این مدل کلاهبرداری کم شد. من حتی تو ویدیو کلاهبرداری هم که ساخته بودم گفتم که بر خود ما این اتفاق افتاده بود، پلیس فیک، ولی خب این پلیس تا زمانی فیک بود که در تلفن باشه دیگه. وقتی زمانی نمیاد در خونه و دیگه میرسه به اون قسمتی که تو دیگه تهدید میشی و اینا، دیگه واقعا هندل کردنش راحت نیست. من نمیدونم حالا اگه شما جای من بودید چی کار میکردید، برای من کامنت بذارید، نظراتتون رو بگید. ولی خب اون کاری بود که من کردم واسه این که فکر کردم که دیگه واقعا راهی ندارم و اینا، واسه این که به ترسم غلبه کنم. خیلی تجربه بدی بود، همین که اون پول رو از دست میدی. خب ببینید پول همیشه جاش میاد. بعد از اون انقدر اتفاقای خوبی برای ما افتاد که یه جورایی ما اصلا دیگه فکر اون پول رو مثلا نکردیم، یعنی گفتیم که دیگه مثلا بولد نبود تو زندگی ما. خب خیلی اتفاق خوبی خدا رو شکر برای ما افتاد، ولی اینکه این اتفاق مثلا برای ما افتاد، من اولا که یه کوئسچن مارک بزرگی برای من پیش اومد که من هنوز چقدر آدم ساده ایم یا مثلا بی تجربه‌ام که مثلا این اتفاق بر من افتاده. مثلا باید یکم قوی تر باشم، با تجربه تر باشم، زبل و زرنگ تر باشم. تا قبلش اینجوری فکر نمی‌کردم که مثلا چه خوب که ما تا حالا که توی ترکیه ایم پولی از دست نداریم، کلاهبرداری ازمون نشده. مثلا خیلی ها بودن بنده خدا چند واسه یه اقامت ساده کلی کلا سرشون گذاشته و کلی پول از دست داده بودن، ولی ما خدا رو شکر هیچ کدوم از اینا اتفاق نیفتاده بود. ولی خب این کلاهبرداری باعث شد که من ذاتا همیشه اینطوری بودم که به آدما اعتماد داشتم جز اینکه خلافش ثابت بشه. ولی دیگه بعد از اون اتفاق یه درس بزرگی برای من شد که من به آدما اعتماد نکنم جز اینکه خلافش ثابت بشه و اینا. خلاصه این بود، این اتفاق بود که برام اتفاق افتاده بود. بالاخره اومدم تعریفش کردم، برام راحت نبود، سعی کردم زیاد طولانیش نکنم، اطلاعات کلی بدم بهتون. امیدوارم هیچ وقت درگیر اینجور مسائل نشید، براتون پیش نیاد. میگم که قضیه پولش و مالیش به کنار، خیلی آدم تحت فشار میرن نظر روحی و اینا، مخصوصا که اگه مهاجر باشید. امیدوارم تجربه‌ام کمکتون کرده باشه. امیدوارم تا آخر ویدیو اومده باشی. اگه تا آخر ویدیو اومدی لطفاً لایک و سابسکرایب کن، نظرتو برام بذار. اگه تو هم همچین تجربه‌ای داری حتما با ما به اشتراک بذار، چون حتما میتونه درسی باشه برای من و بقیه بیننده ها. به امید موفقیت تک تکتون. شاد باشید و خدا نگهدار.